یه خبر و یک ادعای بسیار جنجالی باز هم از عملیات‌های تکاورهای ارتش ایران. بازی سایه‌ها در ارتفاعات اقلیم کردستان عراق. آیا کماندوهای آمریکایی در تور عنکبوتی تکاورهای ایران افتادند؟ یه خبر عجیب که هرچی در موردش تحقیق میکنی بیشتر رنگ واقعیت به خودش میگیره. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. ویدیوی بسیار مهم، جذاب و هیجان انگیزی رو براتون آماده کردم و میخوام داخل این ویدیو هم اطلاعاتی که به دست آوردیم رو بهتون ارائه کنم و هم فرضیات و احتمالات رو. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از اون لذت میبرید. اینم سریع بهتون بگم اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو همین الان انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای آینده ما مطلع بشین. لایک هم فراموشتون نشه. و اما ماجرا از یک ویدیو و ادعای عجیب توی فضای مجازی شروع شد. یک تحلیلگر سیاسی نشست جلوی دوربین و یه حرف بسیار سنگین زد. 173 نفر از نیروهای زبده دلتا فورس آمریکا میخواستن از مرزهای اقلیم کردستان بیان توی خاک ایران، ولی توی یک عملیات برق‌آسا توسط تکاورهای ارتش ایران محاصره و اسیر شدن. البته در ادامه ویدیوشو براتون حتما میذارم، ولی خب همین یه جمله کافی بود تا شبکه‌های اجتماعی شروع کنن به کنکاش کردن. همه افتادن دنبال بازنشر این خبر. اما بیاین یک مقداری با هم واقع بین باشیم. مگه به این راحتیه؟ مگه میشه 173 تا کماندوی ارتش آمریکا، اونم دلتا فورس، همینطوری پاشن بیان لب مرز، اونم با این تعداد؟ دقیقاً همین جاست که باید یه مقداری شک کرد و باید تحقیق کرد که این موضوع چی بوده. بعد از یک مقدار تحقیق متوجه شدیم که قضیه از یه قرار دیگه است، پای یه نیروی دیگه در میونه. اینطور گفتن که تا حدی درسته، اما نه توی این تعداد نفر و نه اونم دلتا. حالا بیاین ماجرا رو با احتمالات و فرضهای منطقی بررسی کنیم تا ببینیم اصلا چقدر احتمال داره همچین چیزی واقعیت داشته باشه. خبرها است که او 173 نفر امریکایی زنده گرفتار کرده. کلگی 173 تنه که میخواستن در ایران تا شوند کلگیش ایران زنده گرفتار کرده. امرای ایرانی ها اسیر هستن اونا. اما ببینید سر و صدای از اون نیست. سر و صدای از اون نیست. خاموشی است. دیگه نام ایلیت فورس نگرفتن، جایش نگرفتن و این خبر از خود غربی هاست. این خبر ما شما نیست. بیایم سراغ مورد اول. اصل ماجرا چیه و حجم واقعی نیروها چقدر بوده؟ اگر بخوایم منطقی و از دیدگاه اطلاعاتی نگاه کنیم، اولا اون حجم از نیرو یعنی 173 نفر اصلا صحت نداره و کاملا بزرگنمایی رسانه‌ایه. منابع آگاه میگن اگر هم چیزی بوده در حد یک تیم خیلی کوچیک، محدود، اما به شدت خطرناک و نفوذی بوده. اما دلتا فورس نبوده. خب اگر دلتا فورس نبوده پس اینا چه نیروهایی بودن؟ دوما کدوم ژنرالی توی ارتش آمریکا نیروهای رسمی و دولتیش رو میفرسته بیخ گوش مرز ایران که اگر تو جریان یه درگیری کوچیک گیر افتاد آبروی سیاسی یک کشور بره؟ ارتش ایالات متحده آمریکا برای اینجور مأموریت‌های کثیف و پرخطر هیچ وقت مهره‌های رسمی خودش رو وسط نمیندازه. اینجاست که پای عناصر سایه و شرکت‌های امنیتی خصوصی باز میشه. شرکت‌هایی مثل بلکواتر که بعداً اسمش به XCD و بعدتر به آکادمی تغییر کرد. اما بلکواتر چیه؟ نیروهای مزدور آموزش دیده و به شدت خطرناک که برای مأموریت‌هایی که قرار نیست ردی از یک کشور رو باقی بذارن استخدام میشن. آمریکا این مزدورها رو با قراردادهای نجومی و پنهانی استخدام میکنه تا کارهای کثیف، ترورهای هدفمند، شناسایی‌های عمقی و ایجاد آشوب‌های زنجیره‌ای رو انجام بدن. حسن این شرکت‌ها
برای دولت آمریکا اینه که اگر یه روز این نیروها کشته بشن یا توی خاک کشور مقابل اسیر بشن، سخنگوی کاخ سفید خیلی راحت میشینه جلوی دوربین و میگه که این افراد هیچ ارتباطی با ارتش ایالات متحده ندارن، اونا پیمانکارای شخصی و مزدور آزاد هستن. بازی کثیفی که تاریخچش پر از لکه‌های خونه. برای اینکه بفهمیم چه جور آدمایی پشت این ماجرا هستن، باید یه نگاهی به تاریخچه تاریک این شرکت‌های امنیتی خصوصی بندازیم. بلک‌واتر در سال 1997 توسط اریک پرنس، یک افسر سابق یگان ویژه نیروی دریایی آمریکا یا همون سیلز، تأسیس شد. ایده اصلی خیلی ساده بود: ایجاد یک ارتش خصوصی که مثل شرکت‌های تجاری کار کنه و شکل و شمایلش رو داشته باشه، اما ابزار کارش تفنگ، گلوله و خشونت زیاد باشه. توی جنگ عراق و افغانستان این شرکت‌ها ده‌ها هزار نیروی مسلح آموزش دیده رو به منطقه اعزام کرد. معروفترین و سیاه‌ترین لکه کارنامه اونا هم کشتار میدان نیسور در بغداد در سال 2007 بود که طی اون مزدورای بلک‌واتر به روی غیر نظامیای بیگناه شلیک کردن و ده‌ها نفر رو به خاک و خون کشیدن. اینا آدمایی هستن که هیچ قید و بند اخلاقی، نظامی یا بین المللی ندارن، از محافظت از شخصیت‌های سیاسی گرفته تا عملیات‌های نفوذ شبانه، ترورهای خاموش، راه‌اندازی جنگ‌های روانی و هدایت تیم‌های تخریب در نقاط بحرانی جهان مثل آمریکای لاتین، آفریقا و حالا خاورمیانه تخصص اصلی اونهاست. این موضوع با تجهیزات فوق پیشرفته مثل عینک‌های دیدرشب حرارتی نسل جدید، سیستم‌های ارتباطی ماهواره‌ای رمزگذاری شده غیر قابل ردیابی و سلاح‌های جمع و جور سایلنسر دار مثل کارابین‌های تخصصی M4A1 مجهز به سایلنسرهای سنگین وارد منطقه میشن. اونا فکر میکنن که با داشتن این تکنولوژی‌ها شکست ناپذیرن، اما احتمال داره که حساب یک جای کار رو نکرده بودن: کوهستان‌های غرب ایران و تکاورای بیدار اون. اما چرا؟ خب بیایم احتمال بدیم اگر این درگیری شده باشه چطور پیش رفته. فرض کنیم یه تیم کوچیک و زبده از این مزدورای بلک‌واتر با تمام این تجهیزات خیلی خوب زیر پوشش تاریکی شب و از لابلای در راه صعب العبور بین اربیل و سلیمانیه توی اقلیم کردستان عراق قصد داشتن از خط مرزی عبور کنن و به عمق خاک ایران نفوذ کنن برای عملیات‌های هدفمند، حالا ترور یا شاید هم خرابکاری. طبیعتاً شبیه سازی دقیق و مو به موی صحنه دستگیری اونا بدون داشتن اسناد رسمی طبقه بندی شده کار خیلی سختیه و نمیشه با قطعیت مطلق گفت فلان ساعت فلان گلوله شلیک شد و البته خیلی از حرفا رو هم نمیشه زد. اما اگر واقعا این درگیری در اون ارتفاعات رخ داده باشه، قطعا اونا با یک تله کلاسیک مرگبار و حساب شده روبرو شدن. چرا؟ چون اون طرف مرز هیچ خبری از نگهبانی‌های معمولی و دژبانی‌های سنتی یا سربازای وظیفه خاصه نیستش. اونجا قلمرو شکارچی‌های خاموش ایرانه. اینجاست که باید به سراغ معرفی ساختار دفاعی و تهاجمی یگانهای ویژه ایران بریم. چرا؟ به خاطر اینکه باید بفهمیم که دقیقاً اونجا چه اتفاقی افتاده. جایی که سبک کنترل مرزهای غربی ایران کاملاً تغییر کرده و به شکل یک شبکه عنکبوتی و کاملا غیر متمرکز در اومده. اما تاکتیک عنکبوتی چیه؟ توی این سیستم هیچ خط دفاعی ثابت، خطی و قابل پیش بینی وجود نداره که دشمن بتونه با دوربین یا ماهواره اون رو شناسایی کنه. به جای پادگان‌های بزرگ مرزی، صدها تیم کوچیک، چابک، نامرئی و بین 2 تا 4 نفره از زبده ترین تکاوران ارتش ماها توی دل غارها، شکاف صحراها، ارتفاعات صعب العبور و حتی عمق خاک اون طرف مرز، یعنی داخل کوهستان‌های اقلیم کردستان عراق، به صورت کاملا مخفیانه و خاموش چادر میزنن و پنهان میشن. بدنه تکاوری نیروهای مسلح ایران خودشون به چند دسته تخصصی تقسیم میشن که اونجا مستقرن. هر کدوم از اینها توی یک حوزه استادن. تیپ 23 تکاور، یگان
افسانه‌ای که در جنگ‌های کوهستان نفوذ در اونگ و اقلیم‌های سخت گذر خیلی وحشتناک تبحر فوق‌العاده‌ای دارند. تیپ 65 نوهد یا همون کلاسبزهای معروفترین و زبده‌ترین یگان نیروهای ویژه ارتش که آموزش‌های طاقت فرسای جنگ‌های ناهمتراز، رهایی گروگان، عملیات‌های هوابرد و نفوذ نامتقارن رو پشت سر گذاشتن. یگان‌های ویژه صابرین، کسایی که با سخت‌ترین دوره‌های بقا در طبیعت، تیراندازی‌های پیشرفته و جنگ‌های چریکی آشنا هستند و در کنار ارتش نقش کلیدی رو توی امنیت مرزها دارن ایفا می‌کنن. این تکاورا با تجهیزات کاملا بومی، دوربین‌های حرارتی پیشرفته با برد بالا، سامانه‌های شنود الکترونیک جیبی و سلاح‌های مرگباری مثل تیربارهای بهینه شده، تفنگ‌های تک‌تیرانداز سنگین شاهر و دراگانوف مثل یک عنکبوت توی مرکز تار نامرئی خودشون نشستن و کل منطقه رو زیر ذره‌بین چشمای خودشون گرفتن، بدون اینکه حتی صدایی از حضور اونها به گوش برسه یا رد پای روی برف و سنگ باقی بمونه. جالب اینجاست که همین غیر متمرکز بودن اونها باعث میشه که همدیگر رو به راحتی پوشش بدن. اگر مشکلی برای یک پست و یک اون نقطه بیفته، نقطه های دیگه سریع اون رو پوشش میدن. ولی یک تیم نفوذی مثل مزدوران بلک‌واتر قدم به این دره‌های مه‌آلود میذارن. تازه بعد از چند روز حرکت متوجه میشن که از لحظه ورود به محدوده در محاصره کامل این شبکه عنکبوتی قرار داشتن. قبل از اینکه حتی فرصت کنن تیربارها یا سلاح‌های سایلنسرشون رو به سمت هدف بگیرن، توی یک تنگه کور و صخره‌ای در حلقه محاصره تکاورا گرفتار میشن و دستبندهای پلاستیکی روی دستاشون قفل میشه. احتمالاً هم تلفات هم میدن. خب به این راحتی هم که تسلیم نمیشن. اما این بازی ریشه دارتر و سنگین‌تر از این حرف است. حالا که داریم به این مرزها و کوهستان‌های مهربون اما خشن نگاه میکنیم، باید این رو هم به یاد داشته باشیم که این درگیری‌ها و این کمین‌ها در ارتفاعات غرب کشور و اقلیم کردستان اصلا چیز جدیدی نیستش. ما توی ویدیوهای قبلی زاغ مدیا مفصل در مورد این عملیات‌های پنهان صحبت کردیم، از عملیات‌های نفوذی برون مرزی برای از بین بردن سران و سرکرده‌های گروهک‌های تجزیه طلب گرفته تا انهدام مقرها و لانه‌های زیرزمینی اونا و حتی صید و اسیر کردن مستشارها و مهره‌های مهمی که پشت پرده داشتن به این گروه‌ها خط می‌دادن و هدایتشون می‌کردن. اما این وسط لازمه که من به یک ابهام و یک نکته‌ای که خیلی‌ها بهش اشاره می‌کردن پاسخ بدم. و اما پاسخ به یک ابهام بزرگ: چرا ارتشا همه چیز رو جار نمیزنن؟ وسط همین ماجراها بد نیست به یک نکته خیلی مهم اشاره کنیم که ذهن خیلی‌ها رو درگیر کرده. بعد از اینکه ما توی ویدیوهای قبلی در مورد عملیات‌های نفوذی تکاورای ارتش صحبت کردیم و در مورد صید و اسیر کردن مستشارا و سران گروه‌های تجزیه طلب صحبت کردیم، خیلی‌ها توی کامنت‌ها نوشتن آقا اگر ایران همچین آدمای مهمی رو اسیر کرده بود، الان 100 بار توی بوق و کرنا کرده بود و همه جا جار میزد. اول از همه باید یادآوری کنم که تایید رسمی انجام این جور عملیات‌ها توسط یگان‌های زبده ارتش، یعنی همون تیپ 23 تکاور و تیپ 65 نوحه، قبلاً به صراحت از زبان مقامات ارشد ارتش مطرح شده. کما اینکه هم سخنگوی ارتش و هم مشاور فرمانده کل ارتش در مقاطع مختلف بخشایی از این عملیات‌های نفوذی رو بهش اشاره کردن. اما از همه اینا مهمتر یک اصل طلایی در دنیای نظامی و امنیتی وجود داره. هیچ ارتش عاقلی توی دنیا اطلاعات اسیر با ارزش یا مهره اطلاعاتی صید شدهش رو بلافاصله جار نمیزنه. با احتمال قوی که این عملیات انجام شده و یک تیم از نیروهای مزدور یا مستشارای پنهان اسیر شدن. چرا نباید سر و صدا انداخت؟ دلیلش مشخصه. اول از همه ارزش طلایی تخلیه اطلاعاتی. ارزش یک اسیر زنده و کلیدی 1000 برابر بیشتر از کشتن اون توی میدون جنگه. وقتی چنین مهره‌هایی صید میشن، بلافاصله به امن‌ترین نقاط منتقل میشن تا طی ماه‌ها بازجویی تخصصی تمام رمزها، شبکه‌های ارتباطی، مسیرهای لوجستیکی و نقشه‌های پنهان دشمن رو تخلیه بکنن و ازشون اطلاعات بگیرن. جار زدن رسانه‌ای یعنی سوزوندن این اطلاعات و با خبر کردن بقیه مهره‌هایی که پنهان شدن.
دوم، ماهیت بینام و نشون مزدوران بلکواتر. همونطور که گفتیم اگر نیروهایی از جنس شرکت‌های امنیتی خصوصی مثل بلکواتر توی این تور افتاده باشند، ربط دادن مستقیم اونا به دولت آمریکا به همین راحتی‌ها نیستش. اینا مهره‌های سوخته و پیمانکارهای شخصی هستن که فقط برای پول حاضر به انجام عملیات شدن. ولی خود کارفرما، بالفرض آمریکا یا شاید هم اسرائیل، تمایلی نداره مسئولیت حضور اونها رو بپذیره. کشور مقابلم ترجیح میده این بازی رو توی سکوت اطلاعاتی پیش ببره تا دستش به عنوان کارت‌های برنده پشت پرده باز بمونه. و اما مورد بعدی دیپلماسی پنهان و مبادله‌ای استراتژیکه. خیلی از این اسارت‌ها و صیدهای اطلاعاتی تبدیل به ابزارهای قدرتمندی در چونه‌زنی‌های پشت پرده سیاسی و امنیتی میشن. وقتی مهره‌هایی داری که دشمن حاضره برای آزادیش یا ساکت موندن افتضاحش هر امتیازی رو بده، چرا باید ایران با یک جنجال زودگذر رسانه‌ای اون رو بسوزونه؟ سیاست امنیت ملی خیلی وقتها اجازه اعلام کردن یا همون جار زدن این اطلاعات رو نمیده. البته اینا فقط چند تا از دلایلی بود که من خدمتتون عرض کردم و میشه خیلی دلایل دیگه ای رو هم برای این موضوع آورد که داخل این ویدیو نمی‌گنجه. و البته این رو هم بگم بهتون که استفاده از مزدورهای بلکواتر چیز جدیدی نیست. این موضوع خیلی وقته که داره توی کل دنیا ازش استفاده میشه. همین نیروهای مزدور رو حتی روسیه هم توی جنگ خودش با اوکراین ازشون استفاده میکرد که دیدین که بعضیاشون به خاطر پرداختیاشون یا شاید هم به خاطر مسائل سیاسی یا اتفاقاتی که بین روسیه و این نیروها افتاد، برگشتن این نیروهای واگنر به سمت روسیه تا با خود روسیه درگیر بشن. ولی خب بالاخره این موضوع جمع شد و حالا مثل اینکه رفتن توی چکیا، توی کشور بلاروس اونجا مستقر شدن. و اینم بگم اصلا فراموش نکنید شایعات و خبرهای بسیار سنگینی که توی جریان جنگ 12 روزه دهن به دهن میچرخید درست به همین حضور پنهانی نیروهای خرابکار و تیم‌های ترور برای ایجاد ناامنی و آشوب داخل ایران اشاره می‌کردن. قبلا نقشه‌های شومی که شاید این بار قبل از اجرا توی همین دره‌های تاریک و کوهستان و داخل تور عنکبوتی تکاوران خنثی شدن، اما بازم مه غلیظ روی کوهستان‌های مرزی سلیمانیه و اربیل نشسته و اینکه چقدر از این جزئیات مو به مو اتفاق افتاده چیزی نیست که بشه با قطعیت 100% مهر تاییدش رو زد، چون خیلی از اطلاعات طبقی بندی شدن و خیلی از چیزها رو هم نمیشه گفت. اما یک چیز کاملا واضحه، بازی سایه ها توی مرزهای غرب کشور خیلی وقته که شروع شده و تکاورای ایران دارن با دل و جون اونجا عملیات انجام میدن. اما نظر شما چیه؟ به نظرتون این اتفاق افتاده یا نه؟ و اینکه به نظرتون اصلا تکاورای ایرانی توان انجام همچین عملیاتایی رو دارن یا نه؟ حتما نظراتتون رو برای من بنویسید. میخوام بدونم توی ذهن شما چی میگذره و چه فکری میکنید. اینم بهتون قول میدم که خودم تک تک نظراتتون رو بخونم. لایک هم فراموشتون نشه و اگر هم دوست داشتید این ویدیو رو برای بقیه دوستانتون هم ارسال کنید. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.